یه روز امیرالمومنین در مسجد چشمش افتاد به یه جوونی که داشت گریه و ناله میکرد. امام ازش پرسید چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ جوون گفت یا علی، من از حکمی که قاضی برام داده ناراحتم و اصلا نمیفهمم چرا همچین حکمی داده. بعد شروع کرد داستانشو تعریف کردن. گفت پدر من با چند تا از دوستاش رفت سفر، کلی هم مال و اموال همراهش بود. حالا اینا بدون پدرم از سفر برگشتن، هرچی ازشون میپرسم میگن مرده، از مال و اموالش میپرسم میگن هیچی نداشته. منم بردمشون پیش قاضی، ولی اون فقط گفت باید قسم بخورن و وقتی قسم خوردن آزادشون کرد، در حالی که من مطمئنم پدرم کلی مال با خودش داشته. امیرالمومنین فرمودن همین الان بریم پیش قاضی، خودم قضیه رو بررسی میکنم. امام از قاضی پرسید چطور قضاوت کردی؟ قاضی گفت این جوون مدعی بود ولی شاهد نداشت، اونا هم قسم خوردن، منم آزادشون کردم. امیرالمومنین فرمود اشتباه حکم کردی، حالا ببین من چطور قضاوت میکنم. قضاوت بی‌نظیر امیرالمومنین رو توی کپشن توضیح دادم، حتما بخونید.